صحبت‌های جدید محمود قربانی درباره حواشی مصاحبه با گوگوش و گفته که این گوگوش مادر نیست، یا آدم بی سواد و بی هویته که همه کاراش رو رها اعتمادی کمونیست انجام میده. با ما تو این ویدیو همراه باشید، صحبت‌های جنجالی جدید محمود قربانی درباره گوگوش و رها اعتمادی رو با هم میشنویم. شما هم برای اینکه ویدیوهای بعدی رو از دست ندید حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید. سلام سلام، چطورید رفقا؟ حالتون چطوره؟ به کانال خودتون، کانال میم تیوی، خیلی خیلی خوش اومدید. امیدوارم حال احوالتون خوب باشه و اوضاع به کامتون باشه. خب احتمالاً ویدیوی قبلی محمود قربانی و صحبت‌های تندی که راجع به گوگوش و رها اعتمادی انجام داده بود و دیدید. اما محمود قربانی توی کانال یوتیوبش یه ویدیو جدید هم منتشر کرده و راجع به اتفاقات اخیر صحبت‌های تندی رو انجام داده. و به خصوص راجع به رها اعتمادی و رها اعتمادی و یک کمونیست و مزدور و وطن فروش خطاب میکنه که جرائم مختلفی از جمله تجاوز به کودکان رو هم در پروندهش داره و الان هم گوگوش با اون ازدواج کرده به صورت مخفیانه و علنی نمیکنه. و تمام صحبت ها، مصاحبه و واکنش هایی که گوگوش نسبت به حواشی مختلف و اخبار داره همش توسط رها اعتمادی تنظیم میشه و این صحبت هایی که انجام میده این تخریب کردن همسرای قبلی گوگوش توسط خود رها اعتمادی صورت گرفته، وگرنه که همه میدونن هم من چه خدماتی به گوگوش انجام دادم هم بقیه شوهراش. سالها قبلا وقتی که برنامه آکادمی گوگوش با اجرای رها اعتمادی و داوری گوگوش پخش میشد از شبکه ایمنوتو، حواشی و شایعاتی مبنی بر ازدواج گوگوش با رها اعتمادی مطرح شده بود. ولی خب همیشه گوگوش اون رو تکذیب کرده بود و گفتش که صحت نداره. ولی خب محمود قربانی توی صحبت‌های اخیر که انجام داد یه جورایی رسما گفتش که همسر جدید گوگوش رها اعتمادیه و همه کارهاش توسط رها انجام میشه. بریم با هم صحبت‌های محمود قربانی و افشاگری و صحبت‌های تندی که انجام داده رو با هم بشنویم. سلام دوستان، امروز روز جهانی روز مادره. اولا من به تمام مادران با احساس، با محبت که عاشق فرزندانشونن تبریک میگم. به این روز بزرگ رو برای تمام فرزندانشون آرزو می‌کنم. ولی متاسفم که فرزند من مادری داره که نه عاطفه داره، نه احساس داره، نه شخصیت داره. اما این مدت همیشه سعی کردیم که احترام بزرگی رو برای مادر بودنش به او بذاریم و همیشه سپورتش کنیم و کردیم. ولی میبینم هنوز همون حالتی داره که در جوانیش که میخواست از من جداشه رفته بود به مقامات، گفته بود که من میزدمش، من کتکش میزدم. من اصلا به شرف خدا، به شرف خاک مادرم و ایرانم اصلا دست روش بلند نکردم. و این با این شگرد معصوم بازی منو دیو کرد، خودشو محبوب و ما حرفی نزدیم. ولی به احترام بچه‌م و به عشقی که به بچه‌م دارم همه جورم سپورتش کردیم. ولی آیا یه همچین کسی چه شخصیتی میتونه داشته باشه با تمام هنرش که رو صحنه خداست، بیرون صحنه صفره، سواد نداره، شعور نداره، زندگی و جرمونه. و تمام این مردهایی که اومدن تو زندگیش بهش کمک کردن و همه رو دوست کرد و همه رو عبین برد، این شگرد کاریشه. الان کسی که بغلش هم هست رها یادش میده، شوهر آخریش رهایی که تمام اینا رو دیکته میکنه که فکر کنه که همه ازش دور شن و اون بتونه مال و اموالشو بخوره. این انقدر بی سواد و بی شعوره، عشق کورش کرده، نمیفهمه داره چیکار میکنه، با حیثیت بچه‌ش چطوری بازی میکنه، با حیثیت مملکتش چه بازی میکنه، با حیثیت هنر چه بازی میکنه. من هیچی، من اصلا توقع ندارم شما برین ببینین کیا بهش محبت کردن،
همین آقای محسود کیمیایی چه ماه بدی کرده که اینو تونسته اجازهشو بگیره بیاد بیرون؟ چه زندگیشو به باد داد؟ پوری بنایی رو به کجا رسون؟ بهترین دوستش، بهترین مادری که تو زندگیش بود پوری بنایی بود. و چه خیانتی به پوری بنایی کرد؟ همش دروغ پشت دروغ داره میگه. کی یادش میده؟ همون رها، رهای وطن فروش، کسی که پرونده داره به جوان 12 ساله چیز کرده، تجاوز کرده. یه همچین جوانی که اصلا نفهمه چی به چیه، همه رو همه بعد ایشون خوب شد. ایشون شخصیت داره، از شما حساب بکنین تا به همین اینجا همین مرداد چقدر کمکش کرد، به کجاها رسوندش. مردادی که با شاعرهای مثل شهریار قمبری و خانم زاوون سکریان کار میکرد، بالا ایشو داره خودش شعر و مر میگه، چرت و پرتای میگه ایشو میخونه. شما ملت قضاوت کنین که این واقعا چه صفتی داره و چه مرامی داره، چون از اول در خانواده بزرگ نشده، سر سفره خانواده نبود و هممونو به نوعی گرفتار کرد و سوء استفاده داره میکنه. واقعا جای بسی ناراحتیه. شما برای پسر ایچی رو ببینید چی داره میگه. ببینید حرفای آقای محسن که میگه گوش کنید، ببینید مهدان گوش کنید، مستاقی که اووردوز کرد، داروش که هم ارتباطی نمیخواد داشته باشه، به روز هم که عشق دوباره شده بود نجاته شده که تمام پول و خونه زندگیش رو بردن ریختن بیرون و خودش هم رو داختن بیرون وقتی کس نداشت بده زندگی هرچی رفت آمون. ممنون رفقا از همراهیتون با این ویدیو. امیدوارم همیشه شاد و سلامت و پیروز باشید. یادتون نره از ما حمایت بکنید و این ویدیو رو لایک بکنید و کانال رو هم سابسکرایب کنید. حتما هم نظرتون رو راجع به صحبت‌های محمود قربانی و افشاگری که راجع به رها اعتمادی و گوگوش انجام داده برامون تو بخش کامنت‌ها بنویسید. به نظرتون واقعا رها اعتمادی و گوگوش با اختلاف سنی بالایی که دارن با هم ازدواج کردن؟ حتما نظرتون رو برامون بنویسید. امیدوارم همیشه شاد و سلامت و پیروز باشید. تا ویدیوی بعدی خدا نگهدارتون باشه. پیشنهاد می‌کنم در ادامه هم یکی از این ویدیوها رو ببینید.